Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس امروز سوم درس می باشد در متعلق و در شان کلمات الحمد لله. ما از طریق انترنشنل اسلامیک ریسرچ سنتر استودیو مخاطب می باشیم و برای شما آوردیم تفسیر قرآن کریم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. در درس گذشته در متعلق تلفظ قرآن کریم یک قانون ذکر کردم. قانون در لفظ الله که در لفظ الله سه حالت می باشد. در دو حالت لفظ الله را به مخارج دهن به پوری دهن ادا کرده می شود و در یک حالت در یک صورت باریک خوانده می شود. این قانون کلی است که در تمام قرآن کریم در تمام سورتها بعض آیات این قانون جاری می شود جاری می باشد. اعوذ بالله و در بسم الله همچنین در الحمد لله. الحمد لله در معاشره امروز اکثرا عوام الناس بعضی از علمای ما هم در تلفظ قرآن کریم کوتاهی یا غلطی میکنند. بعضی برادر زمانی که تلاوت میکنند الحمدلله از نگاه قانون تجوید لفظ الله لله باریک خوانده می شود، چرا که پیش از لفظ الله لام است، در زیر لام زیر می باشد، لہذا الحمدلله. لیکن بعضی برادران از نگاه قانون آگاهی ندارند، الحمدلله با پوری دهنشان غوص ادا میکنند، لہذا از نگاه مخارج لغت تجوید غلط می باشد. الحمدلله همچنین رب العالمین در متعلق را هم قانون کلی تقریبا 5 یا 9 ذکر می شود. مختصر زمانی که بذات خود را زبر یا پیش بده باشد به پوری دهن ادا کرده می شود. ربما رب اگر را زیر بده باشد باریک خوانده می شود. مثال و این سه حالت در حالت زبر و سه حالت در حالت جزم و سه حالت در حالت وقف. اگر انسان کوشش کنه غور و فکر کنه در زمان وقتی که تلاوت میکنه الفاظها را غور و فکر کنه، از نگاه قانون تجوید میتواند که وہ الفاظ صحیح ادا کنه. الحمدلله در لغت عرب از نگاه قانون صرفی نحوی الف لام در لفظ الحمد، این الف لام تقریبا 4 قسمه باشد. الف لام استغراق، الف لام جنسی، الف لام عهد ذهنی، الف لام عهد خارجی.
در این لفظ الحمدو که است اینجا الف لام جنسی گرفته می شود. این از نگاه صرف نحو است، بحث طویل می باشد. مختصرا الحمدلله لفظ هم از نگاه قانون یا از نگاه احادیث مبارکه، لفظ هم و لفظ شکر در یک جای در مقابل یکدیگر استعمال می شوند. الحمدلله، الحمد شکرا، یا شکرا الحمدلله، یا شکرا لله. الحمد هم از نگاه تفاسیر، از نگاه احادیث در مقابل انعامات، احساناتی که از طرف خداوند برای ما انعام کرده است، انعاماتی به تعداد به حساب که ما نمیتوانیم این انعامات الهی را حساب کنیم. این انعاماتی که الله رب العالمین به ما انعام کرده، عطا کرده، بخشش کرده، احسان کرده در وجود ما یا در غیر وجود ما، یا در خورد و نوش ما، یا در زندگی ما، الله رب العالمین به ما انعام احسان کرده است. اگر ما شب و روز به این انعامات اگر ما بخواهیم که اینها را شکری از اینها را ادا بکنیم، ما نمیتوانیم که یک انعام خداوند را ادا کرده بتانیم، شکری از او را. لیکن زمانی که ما الحمدلله در متعلق در شان انعامات خداوند، زمانی که ما الحمدلله یا شکرا لله یا کلمه شکر استعمال میکنیم، این الفاظ در مقابل احسانات خداوند کافی میباشند. و بعضی از محدثین علما میگویند که الفاظی که ما الحمدلله ذکر میکنیم، انعامهایی که ما خوردیم و یا در روزمره زندگیمان استعمال میکنیم، از او انعامات کرده، از او احسانات کرده، چیزی که ما استعمال میکنیم یا اونها را فنا کردیم، الحمدلله که ما میخوانیم، این الحمدلله برای ما بهتر است از تمام آن انعاماتی که ما صرف کردیم، خرج کردیم. چرا؟ المال والبنون زینت الحیات الدنیا. الله رب العالمین ارشاد فرموده است که مال متاع دنیا زینت و آرایش دنیا می باشند. والواقعات الصالحات، اعمالهای صالح نیک، اینها باقی می مانند در دنیا هم برای ما. از این سبب از این سبب اعمال نیک ما روزگار ما با انتهای سکون میگذرد و همچنین اعمالی که ما انجام میدیم این ذخیره آخرت می شود. لہذا انعامات احسانی که خداوند برای ما داد، ما در ذات خود یا در معاشره خرج کردیم، برای اهل عیالمان، اولادهایمان یا با دیگر اقاربمان یا با معاشره با مردم همدردی کردیم، آن همه خرج می شوند، فنا می شوند. اما زمانی که ما الحمدلله یا کلمه شکر را ادا کردیم، این الفاظ بهتر است، این الفاظ باقی مانده می باشد در متعلق اون احسانات و انعامات. الحمدلله کلمه لفظ حمد و شکر هر دوی اینها در مقابل در جای یک دیگر استعمال می شوند. اگر انسان الحمدلله بگوید، حمد ذکر کنه یا شکر ذکر کنه، انعامات احسان خداوند را شکرش را بجا میاره، در این کدام قباحت گناهی نیست که ما بگوییم که فقط باید که الحمدلله خوانده شود، حمد ذکر شود یا شکر ذکر شود. نه، بلکه هر دو را استعمال کرده میتونه. با یک وقت هر دو را استعمال کنه یا یکی از اینها را استعمال کنه. الحمدلله رب العالمین. رب، کلمه رب مربی، تربیت کننده، پرورش کننده را گفته می شود.
یک کلمه است که نام برای شخص بدون مضاف اضافت استعمال امکان ندارد. مثال کدام نفر تو بگوی رب، نامش اگر رب بگذاری، این الفاظ برای از لایق شایان نشانش نمی باشد، جایز نمی باشد، چرا که این کلمه، این لفظ بذات باری تعالی تعلق دارد. البته رب الناس، رب البیت، رب الدار، زمانی که ما اضافت میکنیم، مضاف میکنیم، در این صورت اجازت است استعمال کرده می شود و جایز است. العالمین، عالمین جمع عالم است. عالم صیغه جمع است به اتفاق علما. صیغه جمع است، این واحد ندارد، عالم باشد یا عالمین بده باشد، این صیغه جمع است. اما در عالمین که در دنیا و در آخرت چند عالم است؟ بعضی از علما میگویند که دو عالم می باشه، عالم انس، عالم جن. عالم انس و عالم جن. بعد اقوال دیگر است که سه، عالم جن، عالم انس و عالم هوش و طیور. بعضی از اقوال های دیگر است که بعد میگویند که ده عالم می باشه، 6 این در تری می باشه، در دریاها جاهای تر آب باشد در آنجا می باشند و 4 این در خشکه می باشند. بعد اقوال است که 15، 16 یا 14 عالم می باشد و بعد اقوال دیگر است که 18,000 عالم می باشد. مختلف انواع علما در این مورد بحث مباحثه کردند، اما علاوه از خداوند، سوای خداوند، در دنیا و آخرت، در زمین و آسمان، هر آنچه که دیده می شود با وجود است یا آنها را ما دیده نمیتانیم، در زیر زمین است یا در زیر دریاها است، آن عالم استعمال می شود و آنها را عالم گفته می شود. علاوه از خداوند تمام مخلوقات روی زمین و آسمان که در هر گوشه و کناری که بوده باشند، آنها در عالم شامل هستند. الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم این دو اوصاف است که الله رب العالمین ذکر کرده است. در این هم اقوالها از محدثین مفسرین زیاد می باشد. مختصر الفاظ، مختصر کلام این است که رحمان صفت عام می باشد، رحیم صفت خاص می باشد. در قرآن کریم مختلف آیات است. و کان الله بالمؤمنین رحیما. لفظ رحیم و رحمان، رحمان در دنیا عام است. در این لفظ عامیتش علت چی است؟ علت این است که الله رب العالمین تمام مخلوقات را پیدا کرده است، اما این تمام مخلوقات همگان مسلمان موحد نمی باشند. از این مخلوقات از جمله انسانها یا جنیات کافر موجود است، مشرک موجود است، منکر دهر کمونیست موجود است، لیکن الله رب العالمین خالق کائنات روزی آنها را میده، رزق آنها را بند نمی کند. الرحمن الرحیم در دنیا برای هر مخلوقش الله رب العالمین وعده کرده است که من رزاق هستم. زمانی که در رحم مادرش است، پیش از تولدش در ماه 4 است، الله رب العالمین وعده میکنه، رزق از او را نوشته میکنه. زمانی که به دنیا می آید همچنین تا به زمانی که در دنیا وجودش است، چند دین زندگی که داره، چند سال زندگی که داره، احکم الحاکمین رزاق وعده کرده است رزق از او را میده. رحیم صفت خاص است. صفت خاصه این است که در میدان حشر در روز قیامت
این صفت صرف برای موحدین است، برای اهل توحید می باشه، برای کفار و مشرکین منکرین دهری کمونیست نمی باشه. لہذا الرحیم که هست یہ لفظ خاص شد. مالک یوم الدین، در مالک یوم الدین اکثر قرآن مالک یوم الدین از نگاه قرائت سبعه مالک یوم الدین مالک یوم الدین هر دو قرائت جایز است و در قرآن کریم له الملک ملک الناس این الفاظ موجود است. لہذا مالک یوم الدین یا مالک یوم الدین خوانده شود، اینجا اعتراض کردن مناسب نیست. هر دو قرائت در معانی کدام فرق وارد نمی شود، هر دو قرائت جایز است. مالک یوم الدین در این صفت اگر ظاهرا ما غور و فکر کنیم، یک از طرف خداوند من حیث توبیخ به خاطر ترس و وحشت این الفاظ استعمال شده است. چرا که در ابتدای سورت در الفاظها الحمدلله رب العالمین تعریف خداوند بود، ستایش خداوند ذکر شد و همچنین ربوبیتش ذکر شد و همچنین عالمین ذکر شد. رحمان و رحیم صفت عطوفیت، نرمی، رحیمیت، تمنا و تقاضا ذکر شد که شما از من ناامید نشوید، امید داشته باشید. اما در مالک یوم الدین اگر ما غور فکر کنیم، در این ذهنهای ما متوجه بسازیم قهر غضب خداوند که خداوند و قادر است که جزا میته، سزا میته، اما الله ظالم نمی باشه. هر عملی که انسان انجام میته بدلش چی در دنیا بده باشه در روز آخرت بدون کدام ظلم زیادتی انجام داده می شود و برش میسر می شود. مالک یوم الدین، مالک یوم الدین مالک روز جزا، بادشاہ است. زمانی که تمام دنیا فنا می شود، میدان حشر در روز قیامت اولین آخرین مخلوقات در دربار خداوند با وجود ثابت می باشند، اما هیچ فرد نفس خود را کشیده نمیتونه، گفته نمیتونه، سر خود را بالا کرده نمیتونه. مختلف احادیث است که انسان آنقدر عملی کرده است با همو عمل خود، چنانچه در دیگر احادیث وارد است که آفتاب یک نیزه در بالای انسانها می باشه، تپش گرمی از او تمام انسان با همو عملشان در پسینه شان غرق می باشه. لہذا هر انسان با همو عملش در او میدان زندگی خود را، روزگار خود را خودش مشاهده میکنه. مالک یوم الدین در روز بادشاہ روز جزا، بادشاہ حقیقی اعلان میکنه لمن الملک اليوم، امروز بادشاهی به دست کی است؟ امروز بادشاہ ها کجا می باشند؟ با کسانی که در دنیا دعوای بادشاهت کردن، شاهنشاهی کردن، قدرت و وسیله داشتن، آیا کجا شدن؟ امروز نظر نمی آیند. امروز هیچ یک فردی آنها را دیده نمی شود. هیچ فردی نیست که الله رب العالمین را جواب بدهد. الله رب العالمین بذات واحدش جواب میدهد در سورة المؤمن لله الواحد القهار، لله الواحد القهار. امروز بادشاهت، سلطنت، اختیارات، تصرف اگر هست برای واحد القهار است. علاوه از واحد القهار دیگر بادشاهی نیست. اون بادشاهی که در دنیا بود تمام ختم شدن، نام و نشانشان ختم شدن. اگر عادل بادشاه بود گذشت، با امو عدل انصافش جزای خود را میبینه، امو صدا ثواب و ثمرش میبینه. اما اگر ظالم ده باشه، او روز در میان در پیش روی مردم از مویه های سرش گرفته در میان زمین آسمان او را آویخته می شود، کشال کرده می شود، افتاده می شود. تمام مردم می بینن چی واویلا دارن، آه و فیغان دارن. اما
آن روز افسوس و ندامت پشیمانی به درد نمیخورد. مالک یوم الدین، مالک روز جزاست. آن روز الله رب العالمین برای کسی که اجازه بده او شخص نبی بده باشه، ولی بده باشه، هر فردی که بده باشه، او میتواند که گپ بزند، سخن بزند، یا اگر الله رب العالمین برای رسول و نبیش اجازه بده او میتواند سفارش شود، سفارش کند. لیکن بدون اجازه خداوند هیچ فرد نمیتواند که اجازه شفیع جور شود. چنان که در معاشره ما بعضی برادران از نگاه لاعلمیشون، جهلشون میگویند که ما یک نفر داریم، یک پیر داریم، یک سرکرده داریم که یه مقرب دربار الهی میبوده باشه، در روز قیامت در نزد خداوند شفیع ما جور می شود. مالک یوم الدین، این تصرفات، این اختیارات در نزد هیچ فرد برای کسی داده نمی شود. برای کسی اختیارات نیست. هیچ کس نمیتونه که نفس خود را بدون اجازه خداوند، سر خود را بدون اجازه و حکم خداوند بالا کنه یا سفارش جور شود، شفاعت کنه. مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد و ایاک نستعین، این دو جمله می باشه، این دو کلمات، این دو الفاظ می باشه. از نگاه قانون نحوی، از نگاه لغت عربی، ایاک این مفعول است، نعبدو فعل فاعل می باشه. قانون این است که فعل فاعل مقدم و بعد از فعل فاعل مفعول می آید. اما در ایاک نعبدو و ایاک نستعین خلاف قاعده است. علت چی است؟ فایده از این چی است؟ از نگاه قانون زمانی که مفعول پیش از فعل وارد شود، در اینجا معناش حصر، فایده میده به نام حصر گفته می شود بند کردن، یک دایره در یک چیز تمام اشیا را بند کردن. به این معنا که ایاک نعبد، ما خاصتا عبادت میکنیم، مایان عبادت میکنیم تو را. لفظ نعبدو این صیغه جمع است. اگر امام بوده باشد زمانی که تلاوت میکنه برای امام درست است که صیغه جمع ذکر کنه، ایاک نعبد و ایاک نستعین. چرا؟ در پشت سر امام مقتدی می باشه. برای امام قانون است که باید الفاظی صیغه جمع ذکر کنه. لیکن یک نفر است نماز میگذاره و تنها نمازش میگذاره، لیکن در تلاوت ایاک نعبد و ایاک نستعین صیغه جمع ذکر میکنه. علت چی است؟ مفهومش چی است؟ به این معنا که اگرچه فرد نمازی یک نفر است اما صیغه جمع ذکر میکنه. صیغه جمع مطلب به این معنا که از طرف یک نفر است، از تمامی فکر کنه که او من حیث یک نماینده یا تمام دیگر مسلمان ها را در دعای خود شامل می سازه که ما همگی عبادتی تو را میکنیم. به این معنا تنها نمازی است، تنها گزار می باشه، یک فرد است، لیکن در وقتی که قرائت میکنه صیغه جمع ذکر میکنه. به این معنا تمام ما عبادتی تو را میکنیم. و ایاک نستعین همچنین خاصتا تمام مدد، تمام مشکلات، تمام تعاون، تمام همدردی که از غیر می بوده باشه ما اینها را صرف نظر میکنیم. تنها اگر مدد میخواهیم، مدد طلب میکنیم، همدردی بوده باشد، تعاون و تعامل بوده باشد، از ذات الهی، از ذات شما طلب میکنیم. الله از شما طلبگار هستیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد در این
الفاظ تمام شرک، بیزاری از تمام شرک می باشد. بیزاری از تمام شرک. چرا که در عبادت اگر انسان غیر را شامل کنه او شرک می شود. لہذا ایاک نعبد زمانی که ما این لفظ را استعمال میکنیم به این معنا تمام عبادات روحی جسمی ما همگی خاصتا برای توست. لہذا عبادت غیر، شرک، بیزاری از شرک اینجا دور شد. و ایاک نستعین همچنین در معاملات که مدد از غیر هم خواسته می شود، اما یک مدد است که یک تعاون و تعامل است که ما تحت الاسباب می باشد و یک تعامل و مددی است که ما فوق الاسباب می باشد. در معاشره عامه ناس در ما تحت الاسباب که است مدد، در معاملات معاشره از یک دیگری امکان است، اجازه است، در این کدام قباحتی نیست. یک برادر دیگر میگه کمک کن به ما، کدام معامله دینی است یا دنیایی است، اگر او برادر به این همدردی میکنه کدام معامله که بده باشه این جایز است. اما علاوه از این آن اشیاهایی که از قدرت بشریت امکانات نداره ما وسیله بسازیم به حق فلان، به حق فلان، به وسیله فلان، در این اثنا قوت انسانیت، طاقت انسانیت، توفیق انسانیت، اختیارات انسانیت همه فنا می باشه، همه ناچیز می باشه، امکانات نمی باشه. چرا؟ طاقت، قوت، توفیق این از اختیارات انسان نمی باشه. به این معنا که اگر طاقت است، اگر قوت است، اگر توفیق است از الله رب العالمین می باشه، از طرف الله رب العالمین می باشه و ما همچنین توفیق می خواهیم، قوت می خواهیم، توانایی می خواهیم. این عباداتی که ما میکنیم هیچ فرد به این ناز فخر نکنه که ما بسا عبادت گزار هستم، بسا عمل میکنم، ما سخی هستم، فلان هستم، ما همدردی میکنم. این از اختیارات انسان نمی باشه. اگر الله رب العالمین توفیق ندهد هیچ فرد نمیتواند که وہ روزه و نماز ادا کنه، خیرات صدقات بده. یہ به توفیق الهی می باشه، با کمک الهی می باشه، از توانای قدرت انسان بشریت نمی باشه. ایاک نعبد و ایاک نستعین. در صحیح بخاری شریف و مسلم از عباده بن ثابت رضی الله عنه حدیث ثابت می باشه در شأن سوره فاتحه. قسمت بینی و بین عبدی. و همچنین در صحیح مسلم شریف این از حضرت ابو هریره والله علم ابو هریره رضی الله عنه ثابت است و در حدیث بخاری مسلم است که شخصی که سوره فاتحه را در نمازش نمیخواند نمازی اون نماز نمی باشد، نماز آن نماز نمی باشد. لم یقرأ بفاتحه الکتاب در صحیح مسلم است فهو خداج. بدون سوره فاتحه نماز نامکمل است، ناقص است. سوره فاتحه نامهایش تقریبا در احادیث تقریبا 14 نام باشه از نگاه قرآن کریم احادیث. این موضوع انشاءالله در متعلق این صحبت میکنیم. لفظ اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم و حدیثی که در صحیح مسلم شریف بود که ما نماز در میان خودم و در میان بندم تقسیم کردم. اصلا و حدیث اینجا ما مفهوم از را ما برایتون واضح میکنم به این معنا که زمانی که نمازی
این الفاظ استعمال میکنه، قرائت میکنه، میخواند الحمدلله رب العالمین. الله رب العالمین جواب میدهد حمیدنی عبدی، بنده ما حمدی مرا گفت، بنده ما حمدی مرا گفت. زمانی که الرحمن الرحیم قرائت میکنه، تلاوت میکنه، الله رب العالمین جواب میده حمیدن. در لفظ اول حمیدنی و در لفظ دوم ثنا، بنده ما ثنای مرا گفت، و در لفظ سوم مالک یوم الدین. الله رب العالمین جواب میده که بنده ما بزرگی مرا بیان کرده. زمانی که نمازی در نمازش ایاک نعبد و ایاک نستعین تلاوت میکنه، الله رب العالمین جواب میده که این الفاظها در میان ما و در میان بنده ما میباشد. بنده ما چیزی که از ما مطالبه میکنه، آرزو و تقاضا داره، میخواه، برایش من میتم، برایش داده میشود. با زمانی که اهدنا الصراط المستقیم از اینجا تا به آخر سوره این تعلقاتش به بنده آنچه که از اللهش، از پروردگارش مطالبه میکنه، میخواه، آرزو و تمنا میکنه، الله رب العالمین برایش میدهد. اهدنا الصراط المستقیم. لفظ صراط سیده راه مستقیم، راه راست. الصراط راه راست چی را گفته می شود؟ اهدنا الصراط المستقیم. قرآن کریم از احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مختلف اقوال وارد است که صراط مستقیم چرا گفته می شود؟ حبل الله المتین، رسی، تار گفته می شود مضبوط. آن تار عبارت از قرآن کریم است. لیکن در دیگر احادیث است که مراد از این چی است؟ قرآن کریم. و در دیگر احادیث دین اسلام و دیگر بعضی از علما اقوال به نام حق. در احادیث یک روایت در احادیث مبارک در سنن ها موجود است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک مثال داد به خاطر صراط مستقیم. مثال این است که صراط مستقیم در اطرافهایش دو تا دیوار می باشه. صراط مستقیم در اطرافهایش دو دیوار می باشه و یک دروازه باز می باشه. دیگر دروازه های است که در پیش روی اینها چادر پرده انداخته شده است، آویزان می باشند. در یک سری دروازه که است، در اون دروازه که باز می باشه یک داعی می باشه. او داعی مردم را در میان مردم اعلان میکنه که مردم شما با این راه راست اگر بروید، این راه است که راه کامیابی است، راه راست است. اگر علاوه از این دیگر راه ها رو اختیار میکنه، از این راه راست شما به دیگر راه ها میره که آن راه ها راه راست نمی باشند، سبب هلاکت می شوند. یک نفر میخواه که از امیر راه دروازه هایی که در بالایش پرده افشانده شده است تیر شود، این پرده ها را باز کنه. و فردی که اون نفری که در دروازه ساز است، مقرب است، او برش میگه که این دروازه ها را کشاده نکن، باز نکن. اگر تو باز کنی اینها از این راه منحرف میشه، دور میشه. حدیث مبارک این مثال این است که دین اسلام، صراط مستقیم دین اسلام،
در دین اسلام در هر طرف از این حدود خداوند قایم باشه. در دین اسلام در اطرافش که از حدود الله می باشه و آن دروازه‌ای که باز می باشه، آن اشیاهایی که الله رب العالمین حرام کرده آنها می باشند. آن اشیای حرام کرده شده از نگاه خوردونوش بده باشه، از نگاه عیاشی بدمعاشی بده باشه، هر آن چیزی که شریعت حرام کرده است آنها حرام کرده خداوند می باشند. و آن قرآن کریم در دروازه و اون کسی که آواز میده که دروازه ها را پرده ها را باز نکن، و زنده ضمیر می بده باشد، او ضمیر می باشد که در قلب در دل ایماندار وجود دارد و من حیث یک داعی، من حیث یک واضح نصیحت کننده می باشد که متوجه به طرف خداوند می باشد و همیشه فکری از او، ذکری از او، هوشی از او به طرف اعلای کلمت الله می باشد. الصراط مستقیم، صراط مستقیم یا قرآن کریم یا دین اسلام یا حق. بعضی از علما میگویند که مراد از صراط مستقیم دین حق. دین حق مطلب نبی رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و همچنین دو خلیفه از این، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه، عمر فاروق رضی الله عنه. اگر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و این دو خلیفش هم باشند، خلیفه هر دو خلیفه متابع می باشند به دین اسلام و دین اسلام متابع می باشد به قرآن کریم و قرآن کریم که هست یه از طرف خداوند آمده است، کلام الله است. لہذا دین صراط مستقیم اگر قرآن کریم گرفته شود درست، دین اسلام گرفته شود درست، همچنین کلمه حق اگر استعمال کرده شود همچنین درست است. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.